پولهایی که به اسم انقلاب ملی ایرانیان جمع شد اما به کام پستانهایی هزینه شد که علیرضا آخوندی پایه عیاشی آنها بود. موضوع این قسمت از برنامه تحقیقاتی است که در کشور سوئد در خصوص پولهایی که علیرضا آخوندی به اسم انقلاب ملی ایرانیان جمع کرد و به کسی پاسخگو نبود و معلوم نشد خرج شورت و سوتین و شراب کدام معشوقه شد. مهمان این قسمت اردوان خوشنود است. بدانید و آگاه باشید نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. اردوان، قبل از که وارد مصاحبه بشم در حد 2-3 دقیقه یک کارنامه ای از چگونگی ورود علیرضا آخوندی به جون انقلاب ملی ایرانیان صحبت کن که چجوری وارد شد، کیا پروموتش کردن، چگونه حمایتش کردن و چگونه تونست اعتماد سازی کنه، اینقدر پول جمع کنه. آقای آخوندی در سوئد سالها هستند که فعال سیاسی هستند برای حزب سنتر پارتی یا همان حزب میانه و ایشون از این طریق هست که تونسته وارد مجلس سوئد بشه. سالها در کارهای سیاسی سوئد بوده ولی ایشون در تمام این سالها هرگز نه در تظاهرات علیه جمهوری اسلامی شرکت کردن، نه مطالبی در مورد ایران نوشتن، نه گفتگوهایی در مورد ایران کردن و در طول سالهایی هم که در مجلس بودن قبل از به قتل رساندن مهسا امینی ایشون هرگز کلمه اصلا ایران رو به لب نیاوردن. بعد از قتل مهسا امینی هست که ایشون در مجلس در مورد مسائل ایران فعال میشه، روابط نزدیکی پیدا میکنه، سپس با خانم مسیح علی نژاد و در بروکسل ایشون اجازه نمیده که آقای چارلی وایمرز که قرار بود سخنرانی بکنه در یک تظاهراتی این سخنرانی رو بکنند و یک عکس معروفی هم هست که ایشون دست تو دست آقای حامد اسماعیلی و خانم مسیح علی نژاد در بروکسل راهپیمایی میکنند و از این طریق شد که ایشون وارد مسائل ایران شد و شروع کردن به پول جمع کردن برای اینکه بتونن این رو استفاده کنن، نه فقط برای آزادی ایران بلکه برای تروریست اعلام کردن سپاه پاسداران حتی. و نزدیک به طبق اون گزارشی که ایشون خودشون در سایت اینترنتیشون منتشر کردند بیش از 1 میلیون کرون که میشه کم و بیش حدود $100,000 امریکایی ایشون تونستند جمع بکنن. ولی چه هزینه هایی شد و این پول ها کجا خرج شد رو ایشون هرگز گزارشی در موردش ندارن. قبل از اینکه به چند نکته بپردازم و بعد سوال بعدیمو بپرسم، وظیفه خودم میدونم به مادر محترم اردوان خوشنود سلام عرض بکنم، به احترامتون کلاه از سر برمی‌دارم. گویا مادر اردوان یکی از پایه‌های ثابت مجله تصویری سینما رکس هست. وظیفه خودم میدونم که عرض ادب بکنم. این گونه که اردوان گفت قبل از برنامه اردوان برگشته گفته بوده سلام و احوال پرسی نکنید. محمد تنگستانی با این قضیه مشکل داره تو برنامه‌اش، نشون میده که مشتری پراپا قرص نه درد و بلات به جونم بخوره. بیام سراغ مصاحبه. نگاه کن، فکر می‌کنم بحث پول جمع کردن رو بعد از اون تظاهرات بروکسل اشاره کردی، چون قبل از اون خب شبکه فارسی زبان سعودی باهاش چندین مصاحبه کرده بود. 1-2 تا مصاحبه هم در همون قبل از اون تجمع وحشتناک، فجیع و غیر ملی که داخل بروکسل برگزار شد من خودم 1-2 تا مصاحبه باش داشتم و بیشتر یعنی مصاحبه که باش داشتم در مورد اون بحث خوابهایی بود که داخل فرودگاه مثل نمیدونم کارهایی که عوامل جمهوری اسلامی میکنند، مردم فریبی میکنن، عوام فریبی میکنن، اینجور چیزها. میمد موقع خوابش عکس منتشر میکرد، میگه او نمیدونم کی عکس منتشر کرد، آقا عکس ازت گرفتم منتشر کردم، میشه ندونی که منتشر کردی. یا صحبتایی که در مورد پرچم ملی سوئد زده بود، بعد اومد گفت پرچم ایران پرچم منه، که اونجا هم خیلی مستقیم در مصاحبه‌ای که باش داشتم باش برخورد کردم، بهش گفتم و در پایان اون مصاحبه هم بهش گفتم چقدر خوشحالم از اینکه یک سوئدی به زبان فارسی داره صحبت میکنه، چون عملاً علیرضا آخوندی به باور من همونطور که خودش گفته کشورش سوئد هست و هیچ ارتباطی به ایران نداره و اینکه قبل از به قتل رسیدن مهسا امینی نمیدونم فعالیت سیاسی میکرد و اینها به چپ منو هیچ ملی گرایی نیست که قبلا چه کار میکرده. مهم اینه که به زمانی که وارد مثل خوره
مثل شپش وارد فضای سیاسی اپوزیسیون شدن، شروع کردن به عوام فریبی، شروع کردن به فریب دادن ملت. یه توضیح در مورد توییتی که دیروز زدی بده که بعد بیام سراغ سوالات دیگه. اطلاع رسیده به من که یک نهاد دولتی در کشور سوئد به نام کامارکولگیت یک تحقیقی رو در مورد آقای آخوندی به راه انداخته. کامارکولگیت مسئولیتش چندین مسئولیت داره و یکی از مهمترین مسئولیتاش اینه که احزاب و افراد سیاسی که پول جمع میکنن به هر دلیلی موظف هستند طبق قانون سوئد این رو اعلام بکنن به کامارکولگیت و مدارک کافی رو به کامارکولگیت بدند که کامارکولگیت در سایت اینترنتی خودش به چاپ برسونه. این یک قانونیه که چندین سال پیش در کشور سوئد آمد برای اینکه خب بتونن کنترل داشته باشن که چه کسانی پول میرسونن به سیاستمدارها و به احزاب سیاسی. و اونطوری که معلومه متاسفانه آقای آخوندی بعد از جمع کردن این حدود 1 میلیون کرونی که انجام دادند هیچ نوع گزارشی به کامارکولگیت تسلیم نکردند در مورد این مسئله و برای همین یک تحقیقی الان حدود 1 هفته‌ای هست که برپا شده و منتظر نتیجهش هستیم. در مورد بحث این تحقیق اگر به سرانجام برسه چه اتفاقی واسش میفته؟ ببینید کامارکولگیت زیاد قدرت نداره ولی بزرگترین کاری که کامارکولگیت میتونه انجام بده اینه که جریمه بده و خواستار بشه که مقداری پول باید به عنوان جریمه به کامارکولگیت داده بشه. ولی مهم اونه که گزارش کامارکولگیت چی رو به چه نتیجه‌ای میرسه که از اون طریق این امکان هست که افرادی که اگر علاقه‌مندن مثلا مسئله رو شکایت کنن به سرویس های قضایی سوئد تا اونا نزدیکتر نگاه بکنن به مسئله. فکر میکنی که بتونه زدوبندی بکنه داخلی که من سیستم قضایی و سیستم بررسی سوئد رو نمیدونم، فکر میکنی که این گونه هست که بتونه زدوبندی بکنه با توجه به اینکه فعلا در حال حاضر نماینده کشور سوئد بعد آیا احتمال داره که از حزب خودش به خاطر این فسادهای مالی که داره ثابت برای ما ایرانیان که ثابت شده است برای سوئد و برای این سازمان ها اثبات بشه، فکر میکنی احتمالش هست از حزب خودش اخراج کنن؟ فکر کنم با پرتش بکنن بیرون. اخراج خیلی محترمانه تر خواهد بود، بعد پرتش بکنن بیرون. این دو تا پاسخو بده تا بیام سراغ سوالای بعدیم. این که ایشون بتونه زدوبندی با سیستم های قضایی داشته باشه نه، چون واقعا سیستم قضایی در سوئد کاملا مستقل هست، ولی به عنوان نماینده مجلس ایشون ایمیونیتی داره در مورد بعضی از مسائل. برای همین امکان داره که اگر مثلا به اونجا بکشه که سیستم قضایی به این نتیجه برسه که بله ایشون امکان داره جرمی انجام داده باشه، باز نتونن کاری بکنن به خاطر ایمیونیتی که ایشون داره به عنوان نماینده مجلس. البته این ایمیونیتی 100% نیست ولی خب باید موند و اون گزارش کامارکولگیت رو دید. پرسش بفرمایید. پرسش دوم بگو و بعد در ادامهش اگر بگی که در نهایت چه اتفاقی واسش میفته. پرسش دوم بله، این امکان هست که حزب از ایشون بخواد که یا مجلس رو ترک بکنند یا اصلا کلا خود حزب رو ترک بکنند، همه چی بسته به این که نتیجه گزارش کامارکولگیت چه خواهد بود. خب الان دو تا سوال عمده دارم. یک اینه که فکر میکنید که خودتون به عنوان کسانی که خب ملی‌گرا هستید در اون کشور دارید زندگی میکنید، در صورتی که این گزارش زدوبندی نتونن بکنن و آنگونه که هست که برای ما ایرانیان واضحه که چون من چندین فایل صوتی هم دارم از افرادی که در اون گروهی که بودند و پول رو جمع کردن، همین هولوش همین $100,000 امریکایی که شما فرمودید، من فایل های صوتی دارم که اجازه انتشارشون رو ندارم به این خاطر که خب حریم شخصی افراده که در اون فایل های صوتی که در اختیار من هست که در آرشیو من نگه داشتم، داخل اون فایل ها عنوان میشه که یعنی مارچ سال گذشته در این جریان یعنی خیلی ها میدونستن از فرقه جنون که این هولوش $50,000 امریکا رو معلوم نیست چه کار کرده و خودشون میان میگن دیگه نذاریم این پول جمع بکنه. نمیدونم از یکدیگر معذرت خواهی میکنن در اون فایل های صوتی و اون کسی که معرف علیرضا آخوندی به اون
اون جمع بوده که تونستن به واسطه حالا آشناهایی که داشتن و یا کسانی که داشتن پول ها رو جمع کنیم معذرت خواهی میکنه نسبت به اینکه آخوندی رو معرفی کرده و عملا در اون فایل میگه که علیرضا آخوندی بیش از $50,000 امریکا رو معلوم نیست چه کار کرده و پاسخگو نیست. الان فکر میکنی که اون به نتیجه که برسه این تحقیقات شما و یا دیگران داخل کشور سوئد ازش شکایت خواهید کرد؟ من مطمئن هستم که افرادی هستند که بعد از اینکه این گزارش تسلیم عامه مردم خواهد شد افرادی هستند که 100% شکایت بکنن، برای اینکه در خود کشور سوئد بسیار ایرانیان هستند که به ایشون کمک کردن که بتونن این 1 میلیون کرون رو جمع بکنن و تنها خواسته ای که اینها دارن اینه که بتونن گزارش رو ببینن که این پولها درست به چه هزینه‌ای رفته. ایشون در سایت اینترنتی خودشون یه گزارش گذاشتن که مثلا نوشتن $1,000 خرید وسایل. خب خرید وسایل گزارش نشد. شما چه خرید وسایلی کردید؟ چه خریدید با این $1,000؟ و همونطور که اطلاع دارید یک سری از این گزارش ها هست که نشون میده که یک سری از این خریدها لباس های زیر بانوان بوده، یک سری از این خریدها شراب های گران قیمت و رستوران های گران قیمت بوده، تلفن موبایل بوده، ولی ایشون خودشون هرگز نیومدن این رو رد بکنن و بگن نه خیر، گزارش اصلی اینه که من اینجا دارم، نگاه بکنید. و این تنها خواسته ای افراده. البته اون گزارش ها، اون چیزهایی هم که اومد بیرون تا جایی که من اطلاع دارم یعنی چیزها یعنی کاملا معتبر هستن، به این خاطر که افرادی که در گذشته نزدیک به خودش بودن اونها رو تایید کردن یا برخیش رو اونها منتشر کردن. با تعدادی از اونها که در ماهای گذشته صحبت کردم تک تک اون افراد خرید شورت و کرست و نمیدونم موبایل و شراب و اینها رو تایید کردن و این مجله تصویری سینمارکس این حق رو برای علیرضا آخوندی، انسان سودجو، منفعت طلب و شیادی که به جون انقلاب ملی ایرانیان افتاد و سبب شد خیلی ها بی‌اعتماد بشند، این حق رو برای اون قائل هست که بیا در مجله تصویری سینمارکس از خودش دفاع بکنه. اگر صحبتی میخواد بکنه، اگر اسناد و مدارکی برخلاف گفته های اردوان خوشنود داره میتونه بیاد بگه و یا میتونه با اردوان خوشنود یا خود من مناظره داشته باشه. من خیلی خوشحال میشم. مرسی عزیزم، خوشحال میشم اگه بیای عزیزم. این عزیزم که تکه کلامش بود که با این عزیزم گفتنش، حالا نمیدونم اون شورت و کرست ها رو با همین عزیزم گفتن ها میخریده یا چیزی دیگه بوده. بعد الان سال آخری که ازت دارم، چگونه تونست مردم رو فریب بده؟ چگونه تونست عوام فریبی بکنه؟ چگونه تونست ملت الان 4 دست جمهوری اسلامی داره عوام فریبی میکنه، دیگه روشن شدن، چطور تونست از احساس عاطفی مردم سوء استفاده بکنه؟ چون به باور من بخش عظیمی از این که یک شخص کلاش شیاد، اوکی کلاش و شیاده، خب ما نباید به اون اعتماد بکنیم. چطور مردم تونستن به همچین شخصی اعتماد کنن؟ در همون دور اولی که پول جمع کرد، من و خیلی های دیگر اومدیم صحبت کردیم، اومدیم برنامه ساختیم، اومدیم اطلاع رسانی کردیم که آقا این داره کلاشی میکنه، آدم شیادیه. ایرج مصداقی اومد داخل برنامه من صحبت کرد، خیلی های دیگه اومدن صحبت کردن، ولی باز دیدیم که آقا $100,000 امریکا جمع کرد. چطور تونست عوام فریبی بکنه و این پول رو جمع بکنه؟ من فکر کنم که اون انقلابی که اون جنبشی که بعد از قتل مهسا ایجاد شد، اونقدر شور و هیجان میان مردم ایجاد کرد، اونقدر امید به مردم داد تا موقعی که مردم دیدن یک نماینده مجلس، اونم از کشوری مثل سوئد که به هر حال یک نوع اخلاق بالایی داره، آمده و میخواد کاری کنه، خب ما میتونیم به این فرد اعتماد بکنیم. و این متاسفانه یک فاجعه‌ای شد و تنها پیشنهادی که من برای عزیزانی دارم که این برنامه رو دارن میبینن یا گوش میدن اینه که در آینده خواهش میکنم قبل از اینکه کمک‌های مالی یا کمک‌های معنوی به فردی بکنن، یک نوع کوچک به بک‌گراند این آدم یک نگاهی بیاندازند، یک نگاهی بکنند و بر اساس اون بتونن تصمیمی بگیرن. و من فقط در این پایان عرض کنم که من ایمیلی زدم به آقای آخوندی، در این ایمیل نوشتم برای ایشون که من دارم یک مطلبی تهیه میکنم در مورد شما که این مطلب یک دید منفی به شما خواهد داشت و مقداری از این مطلب در مورد این پول جمع کردن های شما و این گزارش هایی هست که نشون میده شما لباس های زیر
بانوان و شراب و مشروب و اینجور چیزا خریدید. آیا حاضر هستید به من این گزارش ها رو نشون بدید تا من توی مطلبم واقعیت ها رو بنویسم؟ ایشون جواب دادند که تو با جمهوری اسلامی مثل این که کاری میکنی و منم حرفی ندارم بزنم. یعنی ما از خیلی راه ها سعی کردیم که با ایشون وارد یک دیالوگ بشیم و از ایشون بخوایم که خواهشاً این گزارش ها رو بکنند که ایشون متاسفانه چنین کاری رو نکردن. این تازه زبون فارسی یاد گرفته و این بازی هایی که فرقه جنون و 57 ها و مجاهدین خلق و اینها دارن و این تازه یاد گرفته که هر کس بهش میگه بیا پاسخگو باش، میگه آدم جمهوری اسلامی هستی. دوست دارم در مورد من همچین حرفی بزنه تا جفا برم تو حلقش. به هر حال علیرضا آخوندی اون زمانی که میزدن و کلاهبرداری میکردن و در میرفتن گذشته. الان شیادی بکنی بعد وایسی بخوری. در نتیجه آقا در نهایت این فضا وسط هست که بیا اینجا ببینیم چندیم، ببینیم کد تن کیه، ببینیم که چه کار کردی، اون شورت و پستان بندها رو واسه کی خریدیم. مردم انقلابی بعید میدونم که نیازی به اون چیزها داشته باشن. به هر حال خودشون داشتن دیگه، خودشون داشتن استفاده میکردن. تو چرا باید بری بخری؟ این چیزها باید روشن بشه. صحبت پایانی چیزی داری؟ فقط سلامتی. قربونت بشم. در پایان برنامه آقا به احترام مادر اردوان و تمام مادران ایران و در انتهاش مادر خودم کلاه از سر برمیدارم، به تمام مادران کشور عزیزم عشق می‌ورزم و لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. مجله تصویری سینما رکس مجله مستقل و بدون سانسور و صدای ملت شریف ایران است. تا زمانی که هستم مجله تصویری سینما رکس صدای ملی گرایان باقی خواهد ماند. و در پایان ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.